دامن چای را خیس می کنم بی تو امروز در سپیدگان، در هیاهوی سادگی که تو نشانم داده ای، در حریم چشمان زلال بعد از ظهر بهار می توان عشق را فریاد زد، می توان در تبسم شلوغی خیابان لبخند آبر را دید. شیطنت پیاده رو بهاری که با لق خوردن یک موزاییک کف پیاده رو آبی به لباست می پاچد و تو را در حالی که عصبانی می کند بخنداند. در نیمکت زمان با یاد زلالی تو ای سکوت معرفت، دامن چشمانم را به عشق آلودم. کدامین فرود، کدامین فراز مرا و تو را در عبور جاده ها گم کرد. واگویه های کافه نشینان در حریم الفاظشان جداگانه معنا می شود و آن یک احساس خوبی آغشته به آزادی است. آزادی یعنی از کلاف سردرگم هذیان ها گریختن. آزادی یعنی رها شدن از بند ناف. آزادی یعنی گاهی تنهایی، گریختن از آنچه که هستی و بودی، حتی برای چند ساعت.